بسم الله الرحمن الرحیم. صلوات خداوند بر پیامبر مهربانی حضرت محمد مصطفی و خاندان پاک و مطهر ایشان. ایرانیان سلام، وقت بخیر. من محمد معین مقامی هستم و شما با 19 و 26 بهمن ماه را تماشا میکنید. دعوت میکنم تا پایان همراه ما باشید. احداث راه آهن یکی از ابزارهای بسیار مهم برای بهبود رونق اقتصادیه. در گزارش ابتدایی امشب همکارمون خانم زربانیان از روند ساخت خطوط ریلی بیشتر توضیح میدن. سلام خانم زربانی. سلام به بینندگان با 19 و نیم. همیشه توسعه حمل و نقل با خودش توسعه و پایداری اقتصادی رو به همراه داره. وقتی خطوط راه آهن در کنار آزادراه همسو با هم به استانی پا بذاره، قطعاً افزایش آمار جابجایی بار و مسافر چند برابر میشه. این بار ساخت راه آهن سه استان تهران، همدان، کردستان نه تنها پایتخت رو به استانهای غربی متصل میکنه، بلکه راه رسیدن و گسترش تجارت بین المللی رو هم هموار میکنه. بله، گزارشتون رو با هم میبینیم. این بار راه سازان بخش ریلی سنندج، همدان و تهران را به هم میدوزند. حمل و نقل ریلی خب میدونید هم از نظر میزان مصرف انرژی، میزان آلایندگی هوا، ایمنی سیر و سفر و بحث‌های اقتصادی اجتماعی در تمام زمینه‌ها هم توسعه رو به دنبال داره، هم کاهش هزینه‌ها رو به دنبال داره. که وقتی راه آهن میاد در استان، سرمایه‌گذار حضور پیدا می‌کنه و ارتباطی که استان‌های همدان و کردستان با کریدورهای شمالی، جنوبی و شرقی غربی پیدا می‌کنه، قطعاً بحث توسعه صنایع دنبال خواهد شد توی اونجا، بحث جابجایی بار دنبال خواهد شد. به دنبال اون احداث صنایع وابسته در کنار خط راهن دنبال خواهد شد. خب اینا تأثیرات اجتماعی، اقتصادی و زیست محیطیه که بعدها اثر خودشون نشون خواهد داد. برای به تصویر کشیدن هنر این راهسازان، سفری به کارگاه ها و مسیر ساخت این پروژه ملی زدیم. تر حدود 410 کیلومتر طول داره در دو بخش تهران تا همدان. با 245 کیلومتر طول به ایستگاه راهن همدان، ایستگاه باری همدان میرسه و از اونجا با 146 کیلومتر طول به ایستگاه سنندج میرسه. در فاصله تهران تا همدان 5 قطعه و از همدان تا سنندج 3 قطعه زیرسازی همچون پل و تقاطع‌های روگذر در دست اجراست که پیشرفت فیزیکی در قطعه تهران همدان 91.2% هست، در بخش همدان سنندج 55%. به کارگاه ساخت خطوط ریلی رفتیم، جایی که میتوان اون رو کارگاه مونتاژ اولیه خطوط نامید. این کار که انجام میدید چیه؟ داریم کوبلاژ میکنیم، خط و تای خط آماده میکنیم و ان شاءالله خط ثابت داریم. این موتور پیچبنده چیکار میکنه؟ پیچبنده بغل ریل رو صف میکنه. ریل مسیر یکی از چالش‌های پیش روی ما بوده. به حول قوه الهی تامین بخشش رو عمدهش انجام دادیم. ریل گذاری تا کیلومتر 100 رفته. تولید و ساخت ریل در انحصار برخی از کشورهاست. کشورهایی که به گمان خودشان اگر به ما ریل نفروشند، مسیر ساخت حمل و نقل ریلی ما متوقف می شود. چالش توی مملکت تبدیل بشه به یه فرصت و الحمدلله شرکت ذوب‌آهن اصفهان به این فکر افتاده. مقدمات کار پیشبینی شده، خریداری شده، خط تولید در حال نصب. پیشبینی خود کارخانه ذوب‌آهن اصفهان اینه که انشالله توی شهریور ماه سال 94 تولید ریل ملی انجام خواهد شد. تقریباً از 36 کیلومتری محور موجود راه آهن تهران این طرح منشعب شده. ایستگاه‌های اینجا از تهران که شروع بشه، بعد از ایستگاه تهران ربات کریم هست، بعد میاد ایستگاه ساوه، بعد نوبران، عرض کنم که فامنین و میره برای ایستگاه همدان، بعد از همدان هم بهار و ایستگاه قروه، ایستگاه دهگلان، ایستگاه سنندج. در کنار ریل گذاری، ساخت و توسعه ایستگاه‌های بین راهی و شهری حائز اهمیت است. ایستگاه‌هامون بر اساس شهروند محور در حال طراحی است. دنبال این هستیم که همشهریان عزیز امکان دسترسی سریع، آسان و ایمن و مطمئن داشته باشند به ایستگاه‌های راه آهن. 18 تا ایستگاه داریم که 10 تاشون ایستگاه‌های تلاقی و سبقت هستند. حدود 8 تا ایستگاه مسافری داریم. راه آهن همدان سنندج در آینده نزدیک به محور غرب کشور متصل میشه. من میتونه از طریق این راه آهن به کشور عراق ادامه پیدا کنه. عراق ملایر تا کرمانشاهش
داره انجام میشه با جدیت از کرمانشاه تا خسروی، بخش دیگری هست که اونم داره با جدیت انجام میشه. خط آهن تهران همدان سنندج که بخشی از راه آهن غرب کشور محسوب میشه، قراره در سال اول بهره برداری 2.5 میلیون تن بار و 1.3 میلیون مسافر رو جابجا کنه.